سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و توی این ویدیو قراره که آیفون های سری 13 رو با هم مقایسه بکنیم، ببینیم که توی بخش‌های مختلف کدومی که بیشتر به دردتون میخوره. اگر قصد خرید آیفون رو دارید این ویدیو میتونه خیلی کمکتون بکنه. خیلی ممنونم از همراه گستر نقره فام که این گوشی‌های آیفون رو در اختیار من قرار دادن. از اولین شرکت‌هایی بودن که آیفون رو وارد ایران کردن. سری 13 رو با قیمت‌های خیلی مناسب میتونید اونها رو از سایت دیجیکالا بخرید. خب از طراحی شروع میکنم. اینکه کدومی که از گوشی‌ها طراحی بهتری دارن، خوش دستن، که به نظر من آیفون 13 مینی با اختلاف خیلی خوش دسته، کار کردن باش خیلی راحته و میتونه انتخاب اونایی باشه که به این موضوع خیلی اهمیت میدن. توی جیبتون اصلا جا نمیگیره، توی کیفتون همینطور، انگار که نیست کلا این گوشی. و برای کاربر عادی در مقایسه با ورژن های پرو عملکردش اونقدرام متفاوت نیستش، از نظر امکانات هم همینطور. مشکل باتریش هم که کامل برطرف شده. اگر میخواید بیشتر باش آشنا بشید پیشنهاد میکنم ویدیویی که مختص این گوشی ساختم رو برید یه نگاهی بهش بندازید که بهتون یه دید کامل تری رو میده. بخش بعدی مربوط به کاربراییه که خیلی به مدیا اهمیت میدن، فیلم میبینن، موزیک گوش میدن و کلا عکسای خیلی زیادی رو تو گوشیشون بروز میکنن، پی دی اف میخونن، اینترنت رو میچرخن، که به نظرم بهترین گزینه آیفون 13 پرو مکسه که بزرگترین فضا رو در اختیارتون قرار میده که بتونید این چیزایی که بهش اشاره کردم و خیلی راحت باهاش پیش ببرید. پهناش بیشتره، بنابراین کلماتی که توی ردیف قرار میگیرن هم تعدادشون بیشتره، کمتر لازمه که اسکرول بکنید. اما یه امای بزرگ وجود داره و اون این که آیفون 13 پرو هم همینقدر خوبه. یه مقدار سایز کوچیک‌تری داره که خب بسته به اون سلیقه شخصیتون داره که بین این دوتا کدوم یکی رو بخواید انتخاب بکنید. مورد بعدی مربوط به باتری، اینکه کدومی که از اونها بیشترین باتری رو در اختیار شما قرار میدن، که خب بازم من از من آیفون 13 پرو مکس اصلا توی کلاس دیگه استاندارد هاتون رو در زمینه ذخیره باتری تغییر میده. این گوشی انقدر که خوب مدیریت میکنه. این چیپست جدید اپل هم بهش کمک کرده، این صفحه نمایش پروموشن هم بهش کمک کرده و بدون شک بهترین انتخاب برای داشتن بیشترین ظرفیت باتری و دیرتر دشارژ شدن آیفون 13 پرو مکسه، که بهتون پیشنهاد میدم که اگه این موضوع براتون مهمه برید سمت این گوشی. میرسم به دوربین و کاربرایی که دوربین براشون واقعا اهمیت زیادی رو داره. به نظر بین آیفون 13 پرو و پرو مکس باید یکی رو انتخاب بکنن، به خاطر لنز تلفوتویی که توی اونها قرار داده شده، به خاطر امکان عکاسی ماکرو، به خاطر کودک پرورزی که اپل توی ورژن های پرو قرار داده، به خاطر اپل را که این امکان رو به شما میده که بتونید به صورت را عکاسی بکنید و بعدن توی ادیت دستتون خیلی بازتره. فقط باید دقت بکنید که اگر اون کودک پرورز براتون مهمه، حتما ورژنی رو انتخاب بکنید که ظرفیتش بالای 128 گیگابایت، نه اینکه ورژن 13 معمولی و مینی دوربین های بدی داشته باشن. نه، اصلا اگه دقت بکنید سینماتیک مود توی همه اونها هم وجود داره به عنوان یه قابلیت جدید اپل توی سری 13. ولی خب اونایی که عکاسی براشون مهمه ورژن های پرو. یه حالتی هم وجود داره که شما یه گوشی آیفون میخواید ولی نمیخواید خیلی براش هزینه بکنید، خب باید ورژن های پرو رو بذاریم کنار. میرسیم به گوشی آیفون 13 معمولی که دقیقاً مثل ورژن های قبلی سریعه. این امکان رو بهتون میده که بتونید به راحتی باهاش عکاسی بکنید، صفحه نمایش خوبی رو داره، باتری خوبی رو داره و میتونید از اکوسیستم اپل و اپلیکیشن های خیلی خوبی که داره استفاده بکنید. بهترین انتخاب میتونه آیفون 13 معمولی باشه. ممکنه که شما بخواید که تولید محتوا رو با گوشیتون پیش ببرید که خب یه ذره پیچیده میشه ماجرا، باید به یه سری از سوالا جواب بدید. اینکه قراره از اون دوربین گوشیتون استفاده بکنید یا نه، اینکه قراره از حالت ماکرو استفاده بکنید یا نه، حالت تلفوتو چی. اگه بتونید اینا رو جواب بدید میتونید یه انتخاب خیلی درستی رو بین اونا داشته باشید. ولی پیشنهاد من اینه که ورژن مینی رو بذاریم کنار. بین آیفون 13 معمولی، 13 پرو و 13 پرو مکس باید برید سمت یکیشون که هر سه اونها میتونن گزینه مناسبی برای تولید محتوا باشن. گیمرهای عزیز، این بخش مربوط به شماست و اینکه به نظرتون کدومی که از این آیفون ها میتونه انتخاب خوبی برای شما باشه. اگه خیلی میخواید حرفه‌ای بازی بکنید، به نظر من 13 معمولی، 13 پرو مکس انتخاب شما، چون 13 مینی یه مقدار موقعی که خیلی طولانی مدت گیم‌های با گرافیک سنگین رو اجرا میکنید گرم میکنه و این اتفاق توی بقیه آیفون ها نمیفته. اگر نه به صورت خیلی تفریحی میخواید بازی بکنید با گوشی، هر چارتای اونا به خاطر چیپست خیلی خوبی که دارن میتونن انتخاب خیلی خوبی باشن. و آخرین بخش مربوط به اینه که کدومی که از این آیفون ها بیشترین ارزش خرید رو دارن، که به نظر من آیفون 13 معمولی
نسخه 128 گیگابایتی واقعا ارزش خریدش بالاست. آخرین تکنولوژی های اپل رو در اختیار شما قرار میده، با قیمت مناسبی هم که داره میتونه خیلی ارزش خرید بالایی رو داشته باشه. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. اگر میخواید آیفون بگیرید بهتون کمک کرده باشه. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو رو تماشا کردید. توی کامنت ها بنویسید که شما بین این 4 تا ورژن کدوم یکی رو انتخاب میکنید و چرا. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.